محصول هر چیزیه که ما توی کسب و کارمون تولیدش میکنیم، ارائهش میکنیم و براش بازاریابی میکنیم. محصول میتونه فیزیکی یا دیجیتالی باشه، میتونه اشتراکی یا خدماتی و همینطور محتوایی باشه. توی این قسمت فوربو میخوام در مورد تعریف خود محصول بگم. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو دنبال میکنید. توی فوربو من در مورد موضوعات مربوط به کسب و کار و مارکتینگ صحبت میکنم. اگر دوست دارید ویدیوهای فوربو رو ببینید حتما این کانال رو دنبال داشته باشید. اگرم لایک بزنید و کامنت بذارید که عالیه. اگرم دوست داشتید به شکل صوتی بشنوید مطالب رو، میتونید پادکست فوربو رو گوش کنید که لینکش در قسمت توضیحات هست. محصول یا پروداکت یه تعریف خیلی گسترده توی دنیای مارکتینگ داره. من از 5-6 سال پیش توی پادکست فوربو مدام در مورد محصول توی اپیزودهای مختلف صحبت کردم و همش همونجا پرانتز باز می‌کردم و میگفتم وقتی میگم محصول صرفاً منظورم محصول فیزیکی نیست. وقتی میگیم محصول، اولین چیزهایی که به ذهنمون میاد یه سری اشیای فیزیکی قابل لمسه، مثل لیوان، مثل این میکروفون، مثل یخچال، چیزای اینطوری میاد توی ذهن اول. اینا محصولن، درسته. اما یه سری چیزای غیر فیزیکی و همینطور غیر قابل لمس هم محصولن. اشتراک ماهانه‌ای که شما برای اینترنت خودتون پرداخت میکنید هم محصوله. اون شرکت خدمات دهنده اینترنت، اون اپراتور، محصولش بسته اینترنته. اپی که روی موبایلتون باش کار میکنید و مثلا نتایج فوتبال رو چک میکنید، اون هم یک محصوله. پس محصول میتونه هم فیزیکی، هم غیر فیزیکی، هم قابل لمس و هم غیر قابل لمس باشه. در واقع کالا یا گودز و خدمات، سرویسز، جفتشون محصول هستن. اگه بخوایم یک تعریف رسمی از محصول داشته باشیم، باید محصول رو اینطوری معرفی بکنیم: محصول چیزیه که توسط نیروی انسانی ساخته میشه و نتیجه یک عمل یا فراینده. به محصول یا پروداکت توی فارسی فراورده هم میگن، یعنی چیزی که تولید شده باشه، چیزی که ساخته شده باشه. این از تعریف محصول از لحاظ تکنیکیش. حالا توی کسب و کار اینترنتی و آنلاینی که ما می‌خوایم داشته باشیم، میتونیم شکل‌های مختلفی از محصول رو استفاده بکنیم و داشته باشیم. در اولین مرحله همین که ما یک سری کالایی که به شکل فیزیکی رو هستن رو در واقع بیایم بفروشیم، یعنی داریم محصول می‌فروشیم. محصول توی فروشگاه اینترنتی ما مثلا کفشه، مثلا کفشه یا لباس یا چیزای اینطوری. حالا چه خودمون تولیدش کرده باشیم، چه از جای تامین کرده باشیم، این یک مدل محصوله. یه مدل دیگه اینطوریه که مثلا ما بیایم یک دوره آموزشی درست بکنیم، مثلا در مورد ساختن پادکست. مثلا من میام 10 قسمت ویدیو میگیرم، میام جلوی دوربین توضیح میدم، مراحل ساخت پادکست رو یاد میدم و این رو میام فایلش رو توی سایت قرار میدم و میگم یک مبلغی رو پرداخت بکنید تا بتونید دوره من رو دانلود بکنید. این دوره آموزشی آنلاین هم میشه محصول من. محصول اینجا غیر فیزیکیه، محصول دیجیتالیه، دانلودیه. اینم یه مدل دیگه از محصوله که میتونیم داشته باشیم. کلا محصولات دانلودی خیلی میتونن متفاوت باشن. طبیعتا هر چیزی که بشه دانلودش کرد توی اینترنت رو میشه به عنوان محصول توی سایت گذاشت. کتاب الکترونیک، نرم افزار، بازی، فیلم، آهنگ، دوره آموزشی و چیزای دیگه. پس محصول ما میتونید کاملا یه چیز فیزیکی قابل لمس باشه که میفروشیم و هم یک محصول دانلودی و دیجیتال. اینا مدل‌های مرسوم و رایجی هستن که توی کسب و کارهای اینترنتی داریم میبینیم. توی یه سایت اینترنتی که در مورد ساختنش توی ویدیوهای قبلی توضیح دادم، ما میتونیم هر چیزی که میخوایم رو توی یک سایت ارائه بدیم. یک مدل دیگه‌ای که میتونیم داشته باشیم محصول اشتراکی است. اشتراکی منظورم اینه که یک سیستم سابسکریپشن پشتش باشه. مثلا VOD های آنلاین که شما میرید توشون فیلم و سریال نگاه میکنید، محصولشون رو به صورت اشتراکی در اختیار شما قرار میدن. اونا یه پلتفرم درست کردن و که میتونن توش در واقع فیلم و سریال رو نشون بدن. حالا حق دسترسی به اون رو میان به من و شما به صورت اشتراکی میفروشن. ممکنه که یک سایت بخشی از صفحات خودش رو برای کاربرهای عادی محدود بکنه و بگه که از سیستم عضویت ویژه ما باید استفاده بکنید تا بتونید اون صفحات رو ببینید. این سایت هم محصولش رو در واقع داره به شکل اشتراکی میفروشه. بقیه چیزهایی که شما به صورت ماهانه یا سالانه بابتشون حق اشتراک پرداخت میکنید هم محصول اون شرکت و اون سایت هستن. یه سری دیگه از محصولات به شکل خدمات یا سرویس ارائه میشن. کسی که یک تخصصی داره و اون تخصص رو در اختیار دیگران قرار میده، محصولش میشه اون خدمت یا سرویسی که به بقیه میده.
مثلا یکی از محصولات سایت forbodm.com اینه که کار طراحی سایت انجام میده. یه صفحه توش هست که شما میتونید بیاید درخواست مثلا طراحی سایت بدید و در واقع بیایید از این خدمت یا سرویسی که فوربو داره ارائه میده استفاده بکنید. این سرویس، این بخش سایت، محصول خود سایت میتونه باشه. یا کسی ممکنه بتونه مشاوره بده توی حالا هر حوزه‌ای، میتونه توی سایتش بیاد یک فرم قرار بده، اطلاعات کسی که میخواد مشاوره دریافت بکنه رو بگیره، باهاشون ارتباط بگیره و اون خدمت خودش رو به شکل مشاوره ارائه بده و در واقع محصولش بشه مشاوره دادن. اگر به تعریف محصول که اول این قسمت گفتم برگردیم، گفتم که محصول هر چیزیه که تولید میشه. توی اینترنت و سایت‌های اینترنتی و مخصوصا سوشال مدیا توی این روزا محتوای ما هم میتونه محصول باشه. اون چیزی که توی تعریف این مدل محصول اهمیت داره اینه که لزوماً بابت استفاده از محصول قرار نیست هزینه‌ای همون موقع پرداخت بشه. همین الان که شما دارید این ویدیو رو میبینید، دارید محصول ویدیوی من رو نگاه میکنید. مدل رایج درآمدزایی از محتوا میتونه مربوط به تبلیغات باشه. در واقع به نوعی هزینه محصولی که داره تولید میشه توسط اسپانسری، شرکتی، جایی بعداً پرداخت میشه. حالا چه ما یک کانال در واقع یوتیوب داشته باشیم، چه پادکست یا بلاگ داشته باشیم که توش مقاله بنویسیم، همه اینا محصولات ما میتونن باشن و باعث میشه که در نهایت کسب و کار ما سر و شکل بگیره و پیش بره. خب الان در مورد مدل هایی از محصول که توی کسب و کارهای اینترنتی میشه اونا رو تولید کرد و فروخت و ارائه داد توضیح دادم. حالا توی بازاریابی و مارکتینگی که قبلا در موردش توضیح دادم توی ویدیوی قبلی در مورد تعریف خودش، ما باید این محصولی که داریم ارائه میدیم رو پروموت بکنیم، معرفیش بکنیم، براش بازاریابی بکنیم تا دیده بشه و مخاطب و مشتری به دست بیاره. پس وقتی توی قسمت‌های مختلف فوربو، توی قسمت‌های بعدی من گفتم دارم در مورد محصول صحبت می‌کنم و گفتم باید محصولتون رو این کار کنید اون کار کنید، بدونید که محصول چقدر میتونه چیزهای مختلفی رو شامل بشه و منظورم از محصول طبیعتاً همه اینا با همه. هر کسی با توجه به حوزه‌ای که داره توش فعالیت میکنه باید روش‌های بازاریابی رو برای معرفی محصولاتش استفاده بکنه. چیزی که مشخصاً توی ویدیوهای این کانال در موردش بیشتر میخوام صحبت بکنم دیجیتال مارکتینگ هست و لازمه دیجیتال مارکتینگ اینه که یک بستر خوب و درستی رو برای کسب و کارمون آماده کرده باشیم که توی قسمت‌های قبلی توضیح دادم که بهتره این بستر رو بر پایه یک سایت اینترنتی داشته باشیم و بعد بیایم حالا هر مدل محصولی که می‌خوایم رو از طریقش ارائه بدیم، روش کار بکنیم و اون رو معرفی بکنیم. اینم از قسمت 137 فوربو درباره تعریف محصول. اگر پیشنهادی برای قسمت‌های بعدی فوربو داشتید، چه موضوعات تخصصی کسب و کار، چه داستان کسب و کارها، حتما توی کامنت‌ها بهم بگید. اگر محتوای این قسمت هم براتون مفید بود، خوشحال میشم که اون رو به دوستانتون هم معرفی بکنید. با لایک کردن و کامنت گذاشتن برای این قسمت هم میتونید از فوربو حمایت بکنید تا به پخش خودش ادامه بده. من رضا توکلی ام و مرسی که تا انتها این قسمت فوربو رو دیدید و شنیدید.